السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. یک چند تا خطایی هایی هست که در رمضان ما مرتکب آن می شویم. یکم سحری نخوردن سحری یعنی از برکت الله دور شدن است. رسول الله صلی الله علیه و سلم در مورد خوردن سحری احادیث زیادی دارند و خوردن سحری فضایل بزرگی دارد. بعضی ما خطای بزرگی میکنند، مثل که در افطاری خوراک زیاد میخورند و بعد در سحری نمیخورند و این باعث میشود که معده دچار بیماری شود. یعنی هر افطاری خوراک خوردن و سحر خوراک نخوردن. دوم، بعد از خوردن سحر خوابیدن و نماز را نخواندن. مثل که روزه گرفتن شرط مسلمان بودن ما است، نماز خواندن هم شرط مسلمان بودن ما است. و بین سحر و نماز سحر یک وقت کوتاه است و وقت پربرکت است. نباید آن را ضایع کنیم. در آن وقت کوتاه باید به خواندن نفل ها، به خواندن قرآن، به گوش کردن موعظه ها و به کارهای نیک خود را مشغول سازیم. سوم، در سحری خوراک بسیار خوردن به فکری که تا افطار گرسنه نمی شویم. این هم یک خطای بزرگ است. سحر باید خوراک های نرم و ملایم بخوریم، مثل نوشیدن شیر با خوردن چند تا خرما. این معده را مساعدت میکند که در هضم بسیارتر و فعالتر کار کند. چهارم، وقت روزه وقت زیاد را به خواب رفتن دور میکنیم و این هم یک خطای بزرگ است. شخص روزدار می تواند یک وقت محدد را استراحت کند، خواب رود، ولی روزی دراز را نباید خواب رویم و خود را به کارهای خوب، به قرآن خواندن، به ذکر و به دیگر کارهای خوب مشغول کنیم. برای اینکه ماه شریف رمضان ماه قرآن و ماه طاعت و ماه نزدیک شدن به الله و ماه الله متعال است. پنجم، برای خود افطاری بسیار تیار میکنیم. افطاری های رنگ و رنگ و نیازمندان را فراموش میکنیم. ششم، زکات فطر را، زکات رمضان را به عقب انداختن و وقت روزی عید می شود سراسیمه زکات رمضان را به شخصی که محتاج نیست میدهیم. این یک خطای بزرگ است. زکات فطر را هرچند پیش از عید باید پرداخت کنیم برای نیازمندان، تا اینکه شخص نیازمند حاجت خود را پیش از عید برآورده کند. هفتم، روزه گرفتن یعنی خوراک نخوردن. این خطای بزرگ است که اکثر ما فکر میکنیم روزه گرفتن یعنی خوراک نخوردن است و میترسیم یک قطره آب در حلق ما برود و نمیترسیم که حق مردم را هر روز میخوریم. روزه گرفتن یعنی چشم ما، قلب ما، زبان ما، دست ما، پایهای ما، جسد ما باید روزه بگیرد. روزه گرفتن یعنی از کارهای بد دور شدن است و با این همه روزه ما پوره می شود. هشتم، وقت افطاری سراسیمه افطاری کردن با یک چند تا خرما با آب و سراسیمه نماز را خواندن و باز افطاری را دوام دادن. این هم یک خطای بزرگ است. شخص روزدار باید افطاری کند، سراسیمه نشود و
افطاری را تا درجه کند که گرسنگیش رفع شود و بعد نماز را با خشوع ادا کند و بعد از نماز اگر خواست خوراک را دوام می‌دهد. ان شاء الله تعالی امید دارم که این سخنها برای ما و شما فایده آورده است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.